سلام، من فرنازم و به یه ویدیو دیگه از کانال من خوش اومدین. قراره تو این ویدیو از شروع مسیر لیکیم وی براتون بگم. قرار نبود امروز پیمایشمون رو شروع کنیم. برنامه‌مون این بود که بریم سمت دریا و بعد از 1-2 ساعت حرکت کنیم به سمت مسیر رو یه جا واسه کمپ پیدا کنیم. چون نمیخواستیم هزینه اضافی برای کمپ سایت بدیم. اما یهو ساعت 2:30 ظهر اولین قدمامون رو تو مسیر لیکیم وی برداشتیم. 26 می 2026 داریم مسیر هایکینگ لیکیم وی تو ترکیه اورودنیز رو شروع می‌کنیم. با من همراه باشید. اینم از شروع مسیر. حالا بگم چی شد که یهو نظرمون عوض شد. در لحظه تصمیم گرفتیم به جای رفتن به دریا که بیشتر از 1-2 ساعت تایممون رو میگرفت جمع کنیم و همون موقع درست وسط گرمای ظهر راه بیفتیم. زودتر راه افتاده بودیم چون بهتر بود قبل از تاریکی لوکیشن کمپمون مشخص بشه. پس با من همراه باشین تا از اتفاقات اون روز براتون بگم. ولی در ادامه چند تا نکته هم میگم که لازمه بدونید. اول مسیر پیمایشیم و قراره به سمت فارالیا بریم. ببینیم امروز به کجا میرسیم. اولیش اینه که سعی کنین وسیله اضافه با خودتون نبرین، چون ما بعد از خرید و قبل از اینکه حرکت کنیم کلاهامون رو برداشتیم و دیدیم واقعا سنگینه. پس یه مقدار از وسایل اضافه‌مون رو سپردیم به صاحب کمپ سایت و گفتیم هفته بعدش میایم تحویل میگیریم که خب بابتش هزینه‌ای هم ازمون دریافت نکرد. و دومیش مربوط به تجربه‌ام از خریده. ما رفتیم سوپرمارکت که برای صبحانه فردامون خرید کنیم. 6 تا آب معدنی بزرگ، 1 پنیر، 4 تا تخم مرغ و نون شد 700 لیر که نسبت به حالت عادی خیلی گرون‌تر بود. پس اینجا بخوام یه نکته بهتون بگم اینه که حتما سعی کنید خرید اصلیتون رو از قبل تو هایپرمارکت‌های بزرگ انجام بدین، چون قیمت اجناس تو بعضی از سوپرمارکت‌ها تو شهرهای توریستی واقعاً بالاست و ما هم به خاطر کم بوده وقت مجبور شدیم همونجا خریدمون رو انجام بدیم. آفتاب به شدت سوزان، هوا نسبتاً گرم، ولی یه باد خنکی داریم گاهی. و اینکه کوله هامون به شدت. با وجود اینکه یه مقدار وسیله کم کرده بودیم اما کوله هامون بازم سنگین بودن، چون تقریبا غذای چند روز آینده و علاوه بر اون نفری 5 لیتر آب برای آشپزی همون روز و آب مورد نیاز برای فردامون و تمام وسایل کمپینگ و چند دست لباس همراهمون بود. حالا تصور کنین این وضع توی یک مسیر سربالایی زیر آفتاب داغ روی دوشتون حمل کنین. پس اگه قرار خودتون برین تا میتونین سبک سفر کنین. هر چقدر بالاتر میرفتیم منظره اورودنیزم زیباتر میشد. دریا یه رنگ آبی فوق‌العاده داشت، از اون منظرهایی که هر چقدر عکس و فیلمشو ببینی بازم وقتی از نزدیک میبینیش یه چیز دیگه است. یکم جلوتر که میرسی به این لوکیشن عکس که واقعا خوشگله و اکثر کسایی که این مسیر رو پیمایش میکنن باهاش عکس دارن. یه سایه خیلی کم هم زیرش داشت و از فرصت استفاده کردیم و با این ویو یکم استراحت کردیم. و بعد از یه مدت کوتاهی حرکت کردیم برای ادامه مسیر.
اما در کنار این مناظر زیبا، گرما و وزن کولاها هم کم کم خودشونو بیشتر نشون میدادن، تا اینکه بعد از حدود 4 کیلومتر پیمایش نزدیک ساعت 5 عصر به یه جایی رسیدیم که برای کمپ واقعا عالی بود. ویو فوق‌العاده‌ای داشت و مهمتر از همه احساس می‌کردیم بدنمون برای امروز به اندازه کافی تحت فشار بوده و دیگه کافیه. پس همونجا موندیم، چادرم نزدیم تا رفت آمد کمتر بشه. در عوض نشستیم کنار مسیر و شروع کردیم به درست کردن شام و ناهار که طبق معمول یکی شده بود. تا اینجای مسیر نه خبری از رستوران بود نه میز و صندلی، فقط ما بودیم و یه مسیر که هر چند وقت یک بار یه نفر ازش رد میشد. بعضیا داشتن مسیر رو به سمت بالا ادامه میدادن و یا برعکس برمیگشتن به سمت اردنیس. و ما بعد از اون خستگی فقط به یه چیز فکر میکردیم، اونم غذا بود. واقعا بعد از چند ساعت راه رفتن آدم تازه قدر یه غذای ساده رو میفهمه، مخصوصا وقتی خودت با هر چیزی که توی کولت داری ناهار رو درست میکنی و همینا بخشی از سفر. یکم از حس و حال اون لحظه بهتون بگم. هر چقدر به غروب نزدیکتر می شدیم مسیر خلوت‌تر می شد و سکوت بیشتر. از اون سکوتای قشنگی که وسط طبیعت همه چیز آرومتر و واقعی تر می کنن. لیلی هم داشت شوید پلو درست می کرد که با تن ماهی بخوریم و همزمان هم داشتیم مسیر امروز رو مرور می کردیم و برای فردامون برنامه ریزی می کردیم که کی شروع کنیم که مثل امروز به گرما نخوریم. و راستش خیلی چیزا هم تو ذهنم مرور میشد. مهمترینش رو بهتون میگم. 2 سال بود که خیلی دوست داشتم مسیر لیکیانوی رو پیمایش کنم. هیچ وقتم دوست نداشتم با تور برم. همیشه دوست داشتم کاملا ماجراجویانه برم. ولی خب هر سال نمیشد چون مرخصی کم داشتم. ولی امسال به خاطر اینکه سر کار نمیرفتم تایمم آزاد بود و الان توی این مسیر روبروی دریای مدیترانه نشسته بودم و این حس فوق‌العاده‌ای بهم میداد. ساعت 20 دقیقه به 6 بله نه بله ساعت ایرانه نیم ساعت ساعت 5 رو پایین استراحت.
بعد از یه استراحت طولانی و خوردن غذا که حسابی چسبید، نزدیک غروب چادر رو زدیم. یه چای درست کردیم و آماده بودیم برای تماشای غروب روی دریای مدیترانه. یه منظره فوق‌العاده تماشایی که قطعاً هیچ وقت فراموشش نمی‌کنم. حدود ساعت 9:30 شبم خوابیدیم چون قرار بود ساعت 5:30 صبح بیدار بشیم و به معنای واقعی اولین روز از ماجراجوییمون توی این مسیر رو شروع کنیم. مسیری که نمیدونستیم قراره چه اتفاقاتی برامون رقم بزنه. ممنون که تا آخر همراه هم بودین. برای دیدن بقیه روزهای پیمایش مسیر لکی اموی اگر دوست داشتین سابسکرایب کنین و هفته بعد منتظر ویدیو بعدی از این مسیر باشین.